سلام بر شما. به پوشش ویژه برنامه انتخابات 2024 ایالات متحده آمریکا با من مرضیه حسینی خوش آمدید. سرخط خبرها. از تحقیر کشور ما در افغانستان تا جنگ در اوکراین، کابوس در مرزهای ما، فاجعه تورم در کشور، همه با بایدن خواب‌آلود رابطه دارد. لحظات نفسگیر در رقابت‌های انتخاباتی، تنها 8 روز تا انتخابات. خروج از افغانستان اما همچنان گریبانگیر کاملا هریس. Where you been when it comes to prioritizing care for women and children? ترامپ یا هریس، همه چیز در ابهام. نظرسنجی تازه CNN هر دو رو شانه به شانه هم نشان می‌دهد. و اما اگر نتیجه انتخابات به تساوی بکشد چه خواهد شد؟ گزارش داریم در این زمینه. شما بیننده ویژه برنامه انتخابات 2024 ایالات متحده آمریکا هستید. امروز 28 اکتبر هست و دقیقاً 8 روز دیگر تا روز انتخابات ریاست جمهوری آمریکا زمان باقی مانده. با نزدیک شدن روز انتخابات آمریکا، کارزارهای انتخاباتی نامزدان هم داغ‌تر و داغ‌تر میشه. دونالد ترامپ نامزد جمهوری‌خواه و خانم کاملا هریس نامزد دموکرات در همایش‌های انتخاباتیشان به همدیگر اتهام وارد می‌کنند و با استفاده از هر فرصتی به یکدیگر می‌تازند. دونالد ترامپ در همایش روز یکشنبه‌اش به نیویورک به خانم هریس و سیاست‌های جو بایدن رئیس جمهور کنونی آمریکا به شدت تاخت و از خروج آشفته آمریکا از افغانستان انتقاد کرد. بخش‌هایی از صحبت‌های آقای ترامپ رو با هم می‌بینیم. کاملا هریس برای این مقام مناسب نیست. هیچ کس به او احترام نمی گذارد، به او اعتماد نمی کند و او را جدی نمی گیرد. همه می دانند که او فرد بازری به هوش بسیار پایین است. از تحقیر کشور ما در افغانستان تا جنگ در اوکراین، کابوس در مرزهای ما، فاجعه تورم در کشور، همه با بایدن خواب‌آلود رابطه دارد. در روزهای گذشته آنها گزارشی را نشر کردند که اگر جنگ با چین صورت گیرد به اندازه کافی قوی نیستیم. فرض کنید این درست باشد. چقدر احمق هستید که چنین گزارشی را نشر میکنید؟ باز میگویند ترامپ راست نمیگوید. نه، من باهوش هستم. ایلان ماسک میلیاردر حوزه فناوری در یک گردهمایی بزرگ در حمایت از دونالد ترامپ در نیویورک مردم را به رأی دادن زود هنگام تشویق کرد. ماسک در این سخنرانی از تلف شدن بودجه انتقاد کرد و وعده داد که دولت آینده این مشکل را حل خواهد کرد. شما مالیات پرداخت میکنید. تمام هزینه های دولت نوع مالیات است. چی به صورت مالیات مستقیم باشد یا به شکل هزینه های دولتی. در نهایت یا به تورم منجر می شود یا به مالیات مستقیم تبدیل می شود. پول شما در حال هدر رفتن است و بخش کارآمدی دولت قرار است این مشکل را حل کند. کاملا هریس نامزد دموکرات انتخابات ریاست جمهوری آمریکا هم از رقیبش کم نیاورد و درباره پیروزی دونالد ترامپ به هوادارانش هشدار داد. او خطاب به رای دهندگان آمریکایی گفت کاری نکنند که پس از انتخابات پشیمان شوند. ما نسل جدید از رهبری هستیم که در مورد هر کاری که ملت با هم یک جا انجام می دهند خوشبین و پرهیجان باشیم و نباید فردای انتخابات از خواب بیدار شویم و از کارهایی که می توانستیم در این 9 روز آینده انجام دهیم پشیمان باشیم. پس بیایید این 9 روز آینده را با این پندار بگذرانیم که هر کاری که می توانستیم انجام دادیم. Knowing we did everything we could. همکارم عارف یعقوبی از واشنگتن همراه ماست. عارف، از تو بشنویم در خصوص تازه های این رقابت های انتخاباتی. همونطور که اشاره شد امروز هم اوج مبارزات انتخاباتی در استیت ها یا ایالت های کلیدی متمرکز هست. خانم کاملا هریس در میشیگان قرار هست در جمع هوادارانش سخنرانی کنه و آقای ترامپ هم در جورجیا که هر دو ایالت های بسیار کلیدی و در حالت
نوسان هست. بسیار با تفاوت‌های اندک در نظرسنجی‌های که روزهای اخیر منتشر شده نشان می‌دهد که هر دو نامزد نزدیک است، اما می‌تواند در چند روز باقی‌مانده پیشرو تغییر کند. فعلا تمرکز در همین ایالت هاست و گفته میشه که خانم هریس از تیم دموکرات تلاش می‌کند تا بیشتر پیام خود را به جامعه متوسط یا کارگر امریکا برسانه، خصوصا لاتین تبارها، سیاه‌پوست‌ها و خصوصا مردان سیاه‌پوست که مطابق نظرسنجی‌های اخیر گویا از خانم هریس ناراضی هست و تمایل دارن به آقای ترامپ رای بدن. و همینطور آقای ترامپ هم یا تیم انتخاباتیش متمرکز به ایالت پنسیلوانیا هست امروز، ایالتی که خیلی مهم هست و یک امیدی که دموکرات‌ها دارن این است که هم والی ایالت پنسیلوانیا دموکرات هست، هم خود آقای بایدن که امروز هم رای داد، رای زود هنگام، از ایالت پنسیلوانیا هست. بنابراین حزب جمهوری‌خواه راه دشوارتری در پیش داره تا ایالت پنسیلوانیا را ببره. از او خاطر امروز تیم مبارزات انتخاباتی آقای ترامپ بیشتر بعد از ظهر البته متمرکز در ایالت پنسیلوانیا است. روز گذشته در نیویورک گویا کمپین آقای ترامپ حاشیه‌هایی به همراه داشته، اشارات کمدین و اشاره‌ای هم البته به افغانستان شد. همینطور است. خب همونطور که ما شما دنبال کردیم، در واقع سخنرانی یک طنز پرداز یا یک کمدین در واقع خبرسازتر از سخنرانی اصلی آقای ترامپ بود. دلیلش هم اینه که این کمدین تونی هینچکلیف در صحنه ظاهر شد و آمد گفت که جزیره پورتوریکو شناوری از زباله هست. این تشبیهش به این عبارتی که به کار برد بسیار سرصدا به پا کرد. تیم خانم هریس بلافاصله موضع گرفت و گفت این نجات پرستانه هست، توهین و تأخیر مستقیم به لاتین تبارها، خصوصا کسانی است که اصالت از پورتوریکو دارند. البته یک اطلاعات کوچک در مورد پورتوریکو می که جزیره در واقع قلمرو ایالات متحده آمریکا هست، اما کسانی که ساکن این جزیره هستند حق رأی به انتخابات ریاست جمهوری را ندارند. اما در داخل ایالات متحده آمریکا، در واقع در ایالت های اصلی، شمار زیادی زندگی میکنند که اصالتش در واقع از پورتوریکو هست. و حالا نگرانی که در تیم آقای ترامپ وجود دارم این است که این اظهارات کمدین آسیب برسانه و لاتین تبارها را ناراضی کنه، و خانم هریس هم از این فرصت پیش آمده استفاده میکنه و خیلی در چند ساعت گذشته در جاهای مختلف او و همکارانش در این مورد اظهار نظر کرده و گفته این نجات پرستان است. البته تیم آقای ترامپ خود را جدا کرده از این اظهارات، منتهای این اظهارات در کمپاین مبارزات انتخاباتی او مطرح شده و گفته میشه که خب قبلا مشاوران آقای ترامپ این متن سخنرانی را دیده بوده، اما ظاهرا زیاد ناراض نبود از اینکه این مسئله مطرح شده. اگر در خصوص برنامه‌های کمپین‌های انتخاباتی در طول یک هفته باقی مانده تا انتخابات هم یک اشاره مختصری برامون بکنی. آنچه که در رسانه‌ها آمده بیشتر تمرکز هر دو نامزد همچنان در ایالت‌های کلیدی هست، همونطور که ما هم در برنامه‌های مختلف به مخاطبان تلویزیون توضیح دادیم که در ایالات متحده آمریکا رأی عمومی در واقع سرنوشت ساز نیست یا حرف آخر رو نمی‌زنه و این رأی کالج انتخاباتی هست. بنابراین ایالت‌های مثل کالیفرنیا که بیشترین جمعیت را داره در این روزها، انگار نه انگار کسان انتخابات اونجا برگزار نمی‌شه، یا مثلا نیویورک یا حتی تگزاس. چرا؟ به دلیل اینکه نیویورک، کالیفرنیا پیش از پیش معلومه که در واقع از خانم هریس حمایت میکنه، یا تگزاس که معلوم است از آقای ترامپ حمایت میکنه. تمرکز اصلی روی ایالت‌های کلیدی است، همین هفت ایالت که دو تاش امروز در مرکز توجه میشیگان و در واقع نوادا، میشیگان، پنسیلوانیا و همینطور نورت کارولاینا. حالا CNN گزارش داده که در روزهای آینده هم قرار است هر دو نامزد متمرکز به همین ایالت ها باشه. متشکرم از تو همکارم عارف یعقوبی که از واشنگتن همراه ما بودیم. و حالا هم نگاهی داریم به چند خبر انتخاباتی دیگه از آمریکا. لحظاتی پیش
لحظاتی پیش جو بایدن رئیس جمهور آمریکا در اقامتگاه خود در دلاور رأی خود را به صندوق انداخت. آقای بایدن قرار بود در این انتخابات نامزد دموکرات‌ها برای ریاست جمهوری باشد، اما پس از آنکه در مناظره با ترامپ ضعیف ظاهر شد، از ادامه رقابت انصراف داد و خانم هریس را به جای خود معرفی کرد. به همین خاطر شماری امروز را لحظه‌ای تلخ و شیرین برای او خواندند. اما جو بایدن تنها کسی نیست که رأی خود را زود هنگام به صندوق رأی ریخته است. بر اساس مرکز داده های انتخاباتی فلوریدا، بیش از 43 میلیون آمریکایی رأی های خود را به صندوق ها ریختند. این آرا یا از طریق پست یا به صورت حضوری در صندوق ها انداخته شدند. در سال 2016 آرای زود هنگام دموکرات ها بیشتر از جمهوری خواهان بود. شماری از چهره های با نفوذ جمهوری خواهان از هواداران این حزب خواستند که هرچه زودتر به پای صندوق های رأی بروند. اما برخی آمریکایی‌های چینی تبار نگران پیروزی دونالد ترامپ در وضع سیاست‌های او علیه آسیایی تباران به ویژه چینی‌ها هستند. پروفسور ووکیان که قبل از این دوره ریاست جمهوری دونالد ترامپ دوره قبلی در انتخابات شرکت نمی‌کرد، اکنون می‌گوید از حق رأی خود به نفع کاملا هریس استفاده می‌کند. او می‌گوید اظهارات ترامپ ادراک آمریکایی‌ها نسبت به مهاجران چینی را تغییر داده است. تازه‌ترین نظرسنجی انتخابات آمریکا که توسط شبکه خبری CNN انجام شده نشان می‌دهد که رقابت میان هر دو نامزد بسیار نزدیک و تنگاتنگ است. بر اساس این نظرسنجی، دونالد ترامپ نامزد جمهوری‌خواه و کاملا هریس نامزد دموکرات هر کدام با 47% شانه به شانه یکدیگر هستند. در این نظرسنجی 85% رای دهندگان گفتند که تصمیمشان را گرفتند که به کدام نامزد رای خواهند داد. و آقای جوزف دیویس، حقوقدان از فلوریدا، همراه ما هستند. جناب دیویس، رقابت بسیار تنگاتنگ هست. پیش بینی شما چه هست از پیروز نهایی؟ مثل همیشه ممنونم از دعوت شما. طبیعتاً پیش بینی کردن میتونه خیلی دشوار باشه، چون در نهایت امر تا شب پنجم نوامبر نخواهیم دونست که چه اتفاقی میفته. همونطور که شما هم گزارش کردید، نظرسنجی ها خیلی تنگاتنگ نشون میده نتیجه رو. هر دو نامزد خیلی سخت تلاش کردن که کار کنن و هر دوشون شروع کردن که به همدیگه حمله کنن. حالا نتیجه این حمله ها چطور خواهد بود، این رو نمیشه دونست در این جمهوری ما که مبتنی بر قانون اساسی است. و خب ما بیش از هر چیز و بیش از این که یک دموکراسی باشیم، یک جمهوری مبتنی بر قانون اساسی هستیم و بنابراین معنیش اینه که در کشور ما انتخابات تعیین کننده است. که آیا نتیجه این انتخابات فارغ از اینکه چه کسی روی کار خواهد، تأثیری در سیاست خارجی آمریکا یا به طور مشخص مسئله افغانستان داره یا خیر از نظر شما؟ من مطمئن نیستم که تأثیر شگرفی داشته باشه، چون باز در این کشور ما مسئله اینجاست که آیا کشور افغانستان اونقدر مهم هست که سیاست مشخصی در قبالش تدوین بشه یا نه، و اون وقت اون سیاست تدوین شده چه خواهد بود؟ آیا تلاش خواهد کرد دولت بعدی که روابط دیپلماتیک برقرار کنه یا خیر؟ چون این رو در حال حاضر نمیدونیم، به این دلیل که هر دو نامزد کنونی دارن تلاش میکنن که برن به سمت محبوبیت بیشتر اینجا بر مبنای شمار دیگری از مسئله ها، به عنوان مثال بحث مهاجرت، بحث مرز باز جنوبی و مسائلی این چنینی. بنابراین الان نمیشه پیش بینی کرد، تا حدی غیر قابل پیش بینی هست. میشه یک سری گمان زنی هایی کرد، چرا که پرزیدنت ترامپ قبلا رئیس جمهور بوده و خانم هریس هم که معاون رئیس جمهور هست، البته تا اینجا رئیس جمهور نبوده و بنابراین قدرت محدودی به عنوان معاون رئیس جمهور داشته در چارچوب قانون اساسی. و مهمتر از اون، اغلب
توانایی او رو در قابلیتش برای به عنوان یک رئیس مجلس سنا که نتیجه رو به سمت یکی از دو گروه تغییر میده دیدیم، نه در چارچوب سیاست خارجی. حالا فراتر از مسئله افغانستان، خب بحران‌های متعددی هست در بازه زمانی فعلی در سراسر جهان، به شمول بحران خاورمیانه، به شمول بحران اوکراین. به نظر شخص شما کدام یک از این دو نامزد مدیریت بهتری در این بحران‌ها و در سیاست خارجی خواهند داشت؟ خب باز هم پیشبینی سخته. فکر میکنم که باز در مورد پرزیدنت ترامپ، چون یک بار ریاست جمهوری او رو تجربه کردیم، کارنامش رو داریم، کسی که با پوتین سر و کار داشته، با روسیه، با مسئله افغانستان و تا حدی با مسئله اوکراین دست و پنجه نرم کرده. خانم هریس که تا اینجا معاون رئیس جمهور بوده، معاون پرزیدنت بایدن بوده، باز باید گفت که قدرت او در چارچوب قانون اساسی تا اینجا محدود بوده. در نتیجه او میتونه بگه که چه کار خواهد کرد اگر که برنده بشه، اما خب در همین حده. واقعا کارنامه ای از او در حیطه سیاست خارجی نداریم، منهای مواردی که در سنا دو طرف رأی برابر دادن و او به عنوان معاون رئیس جمهور تونسته که اون رأی برابر رو به یک سو تغییر بده و خب وعده هایی که داده و صحبت هایی که کرده. اشاره مختصری کردین که پیشبینی دشوار هست، ساده نیست از الان در مورد صحبت کردن، اما با در نظر داشتین که در برخی از نظرسنجی ها در ایالت های نوسانی به نظر میرسه آقای ترامپ پیشتاز هست، به نظر شخص شما آیا ترامپ رئیس جمهور بعدی در آمریکا خواهد بود بر اساس نظرسنجی ها یا خیر؟ خب خیلی صادقانه بگم غیر ممکن نیست که ترامپ برنده بشه. باز داریم به انتخابات نگاه میکنیم که تنها چند روز با ما فاصله داره و خب اما از اون طرف به انتخابات سال 2016 اگه نگاه کنیم، خانم کلینتون که نماینده دموکرات ها بود، همه پیشبینی کرده بودند که، حالا شاید همه نشه گفت، ولی خب خیلی ها پیشبینی کرده بودند که خانم کلینتون برنده اون انتخابات میشد و خیلی از نظرسنجی ها این رو نشون دادن. اما با وجود همه اینها دونالد ترامپ برنده انتخابات 2016 شد. بنابراین نمیخوام از پاسخ به سوال شما تفره برم، اما میخوام دقیق باشم به عنوان یک تحلیلگر و یک روزنامه نگار اخلاق مدار و میخوام که نظر خودم رو نگم، چون میشه البته آدم نظر خودش رو بگه و کاملا اشتباه از آب در بیاد، برای اینکه این یک رقابت خیلی نزدیکه. بنابراین باید منتظر باشیم. اما خب سوال خیلی خوبیه و فکر میکنم که همه میخوام ببینن که پاسخ چه خواهد شد. بسیار متشکرم از شما آقای جوزف دیویز، حقوقدان و حضورتون در این برنامه. و اما مداخله و تاثیر هوش مصنوعی در انتخابات آمریکایی نگرانی بسیاری را در میان احزاب جمهوری خواه و دموکرات در این کشور به وجود آورده است. تحلیل ها نشان می‌دهد که با استفاده از هوش مصنوعی به راحتی میتوان میان رای دهندگان هرج و مرج ایجاد کرد و رقبای سیاسی آمریکا علیه نامزد مورد نظرشان به راحتی میتونن از اون استفاده کنن. همکارم سمسام سیرت گزارش میدهد. سرگرمی و شوخی با سیاست، ویدیوهایی که بدون تردید میخندانند، اما این تمام داستان نیست. روی دیگر سکه نگرانی جدی است. هشدار از فریب رای دهندگان. هوش مصنوعی بسیار پیشرفت کرده. شما احتمالاً نمیتوانید بگویید واقعی نیستیم. البته من واقعیم. مشکل این است چون در انتخابات بازیگران بد هوش مصنوعی را برای فریب دادن شما استفاده می کنند. تا رای ندهید. جعل هایی که برای شناساییشان نیاز به کارشناس است.
خود هوش مصنوعی نیز هشدار می‌دهد که با توجه به چگونگی استفاده از آن می‌تواند تأثیرات منفی روی انتخابات آمریکا داشته باشد و اشاره دارد به تولید اخبار و اطلاعات جعلی، فیلتر کردن داده‌ها، پیشبینی و دستکاری رفتار رای دهندگان و نقض حریم خصوصی و سلب آزادی. نگرانی سوء استفاده فراتر از مرزهای آمریکاست. مرکز تحلیل تهدیدات مایکروسافت ارزیابی کرده که با نزدیک شدن انتخابات آمریکا، روسیه، ایران و چین با فعالیت‌های سایبری و با استفاده از هوش مصنوعی تلاش‌هایشان را برای تأثیرگذاری متمرکز کرده‌اند. تمرکز می‌کنن روی ایالت‌هایی که سوینگ ووت هستن، گاهی دموکرات، گاهی جمهوری‌خواه، و بعد روی کانتی یا شهر خیلی خاص روی 10,000 نفر کار می‌کنن با استفاده از هوش مصنوعی محتوای تولید می‌کنن که در طول 5-6 ماه که یک سال منتهی به انتخابات افکار اونها رو تغییر بدن. بنابراین با تلاش کم، این به خصوص مدل هکرهای روسی است و کمپین‌های روسی، که با تلاش کم یهو می‌بینیم که یک کانتی یا در نهایت یک ایالت رو جابجا می‌کنن، طوری که با ممکنه حتی روی آرای الکترال کل تأثیر بذاره. ساده‌ترین ساخته‌های هوش مصنوعی فریب دهنده است. ترامپ پست‌های جعلی تیلر سویفت، هنرمند معروف آمریکایی در حمایت از خود را باور کرده بود. همزمان گسترش تردید میان مردم از پیامدهای دیگر سوء استفاده از هوش مصنوعی است. نام زدن با ادعاهای گوناگون علیه هم مردم را گمراه می‌سازند. مثل این تصویر کمپین هرس که دونالد ترامپ ادعا کرد جعلی است. سمسام سیرت، واشنگتن دی سی. و حالا هم نگاهی به چند خبر از جهان درباره انتخابات آمریکا. روزنامه واشنگتن پست میگوید هکرهای وابسته به دولت چین به شنود تماس‌های تلفنی برخی از مقام‌های آمریکایی اقدام کردند. گفته می‌شود یک مشاور کمپین ترامپ نیز در میان افرادی است که تماس‌هایش شنود شده. بر اساس این گزارش، هکرها برای نفوذ به سیستم‌های تلفن همراه دونالد ترامپ و معاونش نیز تلاش کردند. با نزدیک شدن انتخابات آمریکا، مردم در پاکستان هم اخبار مربوط به این انتخابات را با دقت دنبال می‌کنند. برخی از شهروندان حتی در باره نامزدان ریاست جمهوری آمریکا صحبت می‌کنند و در مورد پیامدهای به قدرت رسیدن هر یک از آنها اظهار نظر می‌کنند. یک نویسنده پاکستانی در مطلبی در روزنامه دان توضیح داده که پیروزی هریس یا ترامپ برای شهروندان پاکستان چه معنی دارد. و دولت مکزیکو اعلام کرده که در نتیجه تلاش‌هایش شمار مهاجران در مرز ایالات متحده به پایین ترین سطح از سال 2020 رسیده است. در مرز شمالی این کشور با ایالات متحده ده‌ها واسطه وسیله نقلیه مهاجران دستگیر شده و از مرز دور شدند. به گفته مقام‌های مکزیکو، هدف از انتقال مهاجران از مرز آمریکا به دیگر نقاط، خسته کردن مهاجران از گونه ای است که قبل از رسیدن به خاک ایالات متحده تسلیم شوند. در انتخابات آمریکا هر نامزد باید 50% آرای مجمع گزینندگان را جمع آوری بکند و از آن خود کند تا به کاخ سفید راه بیاورد. همکارم پریسا صادقی توضیحات بیشتر این خبر. آیا ممکنه نتیجه انتخابات آمریکا 2024 به تساوی بکشه؟ جواب مثبته. مرز پیروزی در انتخابات آمریکا 270. مجموع رأی ایالت‌های آمریکا 538 و 270 نصف به علاوه یک عدد 538. هر نامزدی که به عدد 270 برسه پیروز میشه. مثلا در این سناریوی فرضی هریس با 270 رأی پیروز شده. با توجه به وضعیت نظرسنجی ها در انتخابات امسال، تساوی 269-269 خیلی هم دور از انتظار نیست. همین وضعیتی که الان ما اینجا با هم روی نقشه روی دیوار میبینیم یکی از همین احتمال هست. یعنی حالتی که رأی ایالت ها طوری به هر نامزد برسه که هیچ کدوم به مرز پیروزی نرسند و برای رسیدن به 270 یک رأی کم داشته باشند. Yeah.
در انتخابات سال 1800 میلادی هیچ کدوم از نامزدها رأی اکثریت رو به دست نیاوردن و متمم 12 قانون اساسی برای چنین شرایطی به تصویب رسید. این قانون میگه اگر نامزدها نتونن اکثریت رأی مجمع گزینندگان یا همون رأی ایالت‌ها رو به دست بیارن، ساکن کاخ سفید رو اعضای ساختمان کنگره مشخص می‌کنن، یعنی قانونگذاران حکومت فدرال آمریکا. کنگره دو مجلس داره، مجلس نمایندگان و مجلس سنا. در وضعیت 269 مجلس نمایندگان با رأی‌گیری رئیس جمهور و مجلس سنا معاون اون رو تعیین میکنه. پس از تصویب متمم 12، این اتفاق تنها یک بار در تاریخ آمریکا افتاده. سال 1824 میلادی، 200 سال پیش، که هیچ کدوم از نامزدها اکثریت آرای ایالتی رو کسب نکردن، مجلس نمایندگان با اینکه تعداد آرای مردمی اندرو جکسون بیشتر بود، کوینسی آدامز رو به عنوان ششمین رئیس جمهور ایالات متحده انتخاب کرد. در صورت تساوی 269-269 تصمیم گیری به عهده مجلس نمایندگان ایالات متحده خواهد بود، وضعیتی که ممکنه پس از 2 قرن امسال در رقابت بین ترامپ و هریس دوباره اتفاق بیفته. ممنونم از همراهی شما با این ویژه برنامه پوشش انتخاباتی. وقت بخیر.